تیتر اول امشب: خبر فوری ورود طالبان به بعضی مناطق کابل. افغانستان در آستانه سقوط. اشرف غنی رئیس جمهوری کشور را ترک کرده. دیپلمات‌ها در حال خروج. مردم بی پناه و آشفته. آینده تاریک و جهان فعلا فقط نظاره‌گر. عبدالله در پیامی ویدئویی از غنی با عنوان رئیس جمهوری سابق افغانستان یاد کرده و گفته مردم افغانستان درباره او قضاوت خواهند کرد. افزایش انتقادات از خروج بی برنامه آمریکا. چطور بعد از 20 سال جنگ و میلیاردها دلار هزینه با خروج آمریکا طالبان چنین راحت شهرهای افغانستان را تصرف کردند؟ و طالبان میگویند قصد انتقام ندارند، زنان میتوانند کار و تحصیل کنند و رسانه‌ها آزاد خواهند بود. اما چه کسی حرفای این گروه افراطی را باور میکند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. به این تیتر اول ویژه تحولات افغانستان خوش اومدید. اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان کشور رو ترک کرده. طالبان در حال ورود به کابلند و کل افغانستان در آستانه سقوطه. لحظاتی پیش 2 مقام طالبان به خبرگزاری رویترز گفتن دولت انتقالی در کار نخواهد بود و اونها قدرت رو به طور کامل در اختیار میگیرن. من رحیم، هموطنان عزیز، همشهریان کابل، امروز میخوام که روز سختی را سپری کردین و روزهای سختی هم بالای شما گذشت و بالای همه مردم افغانستان در هفته‌های گذشته. در شرایط فعلی فقط چیزی که از شما میخوایم همیست که انشالله خدا توفیقتان بده که آرامش خود حفظ کنین. از نیروهای دفاعی امنیتی میخوایم که در تامین امنیت همکاری کنن. از نیروهای حرکت طالبان میخوایم که بدون وارد شدن به شهر مجال بدن و صحبت‌ها که دوام وضعیت یا خدا نخواسته برهم خوردن وضعیت امنیتی باعث تلفات مردم، باعث خسارت به مردم نشه. باعث یک شهروند این کشور و باعث رئیس شورای عالی مصالحه ملی همین آرزویم است و ای که رئیس جمهور پیشین افغانستان را ترک کرد و کشور و ملت در توی یک حالت قرار داد. خداوند امرایش محاسبه میکنه و مردم افغانستان هم قضاوت خود خواهد کرده. طالبان پیشتر اعلام کرده که قصد نداره با زور وارد کابل بشه و مذاکراتی برای انتقال مسالمت‌آمیز قدرت در جریان، هرچند همونطور که بهتون گفتم کمی پیش 2 مقام طالب به خبرگزاری رویترز گفتن حالا قدرت رو به طور کامل میخوان. مردم افغانستان در شوک سقوط کشور به دست طالبان هستن. غربی‌ها شهروندانشون رو خارج میکنن و جهان هم فعلا فقط نظاره میکنه. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان و خبرنگاران از سراسر جهان و همینجا در استودیو تحولات افغانستان رو دنبال میکنیم. پیش از همه در استودیو همکارم تاج‌الدین سروش با ماست، همکارم شهناز کاملزاده هم از تاجیکستان، جایی که گفته شده رئیس جمهوری افغانستان به اونجا رفته، هم به ما خواهد پیوست. اول با تاج‌الدین سروش شروع میکنم. تمام شد دیگه ماجرا، نه؟ فردا لحظه تاریخی و دراماتیک برای افغانستان است و من هم به عنوان یک خبرنگار از این کشور لحظه مهم سیاسی است که امروز من گزارش میکردم برای افغانستان. خب آقای غنی امروز مشخص شد که کشور را ترک کرده و فعلا افغانستان رئیس جمهور نداره و در یک حالت ابهام قرار داره. لحظات پیش آقای عبدالله، آقای حامد کرزی 2 پیام ویدیویی منتشر کردند و گفتند که کشور در حالت خوبی قرار نداره و پیام آخر فیسبوکی آقای حامد کرزی ای است که آقای حکمتیار و آقای عبدالله و آقای حامد کرزی یک شورا را تشکیل دادند و این شورا مسئولیت تأمین امنیت کابل خواهد داشت و آنها از گروه طالبان هم خواستند که متوجه تأمین امنیت کابل باشند به دلیل از اینکه وضعیت امنیتی در کابل متشنج است، وضعیت خوب نیست، مردم نگران است. گزارش‌های ما داریم که افراد چندین نفر امروز در کابل کشته شدند و گزارش‌های دیگری هم ما داریم که برخی ادارات دولتی چور شدن و چپاول شدن و برخی مردم رفتن به ادارات چور کردن. حالا طالبان میگن که وقت آقای غنی نیست و تیمش نیست در ارگ، ما باید بریم داخل کابل و از گزارش‌های ما داریم که تعدادی از جنگجویان طالبان هم وارد شهر کابل شدن و در غرب کابل بعضیاشان دیده شده و این امشب شب مهمی است برای افغانستان و شب حساسی است، چرا که امشب یک نه دولت اونجا وجود داره و نه هم کسی مسئول است.
طالبا هم اون طرف و در ارگ هم کسی حضور نداره و مردم نگران است. اگر اتفاقی هم میفته کسی مسئول نیست، هیچ کس مسئولیت نمیگیره. به این اساس روزهای فوق العاده مهم برای افغانستان است، روزهای تاریخی است. مردم افغانستان نگران هستند. ببینیم که ساعتهای بعد و روزهای بعد چی خواهد شد. جالب این هستش که همین کمی پیشتر بود یک ویدئوی اتفاقا از آقای غنی منتشر شده بود که میگفت او کشور رو ترک نخواهد کرد. حالا اجازه بده اول بریم به تاجیکستان. همکارم شهناز کاملزاده از اونجا با ماست. چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد سفر رئیس جمهوری افغانستان؟ خب تا حال حاضر تاجیکستان به طور رسمی اعلان نکرده است که اشرف غنی به این کشور آمده است، اما یک منبع معتمد برای من خبر داد که اشرف غنی امروز بعد از ظهر الک عازم شهر دوشنبه شد و رسانه‌های تاجیکستان هم با تکیه از بعضی از مسئولین حکومت افغانستان هم این را اعلام کردند و گفتند که اشرف غنی آمده است به تاجیکستان و همچنین یک عکس از فرودگاه هنگامی سوار شدن اشرف غنی بر هواپیما هم در رسانه‌ها انتشار شده است و در رسانه‌های تاجیکستان هم این موضوع خیلی مطرح است و من بعد چند تن از کارمندان سفارت افغانستان در تاجیکستان تماس گرفتم. آنها هم گفتند هیچ خبری در این مورد ندارند و وقتی گفتم که نمی‌روید رئیس جمهورتان را استقبال گیرید، گفت که او دیگر رئیس جمهوری ما نیست و او یک گریزه است، یک فراری است و دیگر مسئولیتش و رفت و آمدش در دست خودش است و همچنین میگویند او در تاجیکستان زیاد نمی ایستد و به کشور سوم انتقال می‌یابد. ولی در تاجیکستان طور چند نفر از مسئولین تاجیکستان گفتند از او تا اون وقتی که در تاجیکستان است حمایت میکنند و فعلا هیچ تصمیمی هم رسمی گرفته نشده است. ممنونم از تو شهناز کاملزاده، خبرنگار ما در تاجیکستان. ولی خبری فوری هستش که لحظاتی پیش خبرگزاری‌ها منتشر کردن. اجازه بدید بریم دوباره سراغ همکارم تاج‌الدین سروش. فرداد خبری امین اکنون به دست من رسیده نشان میده که طالبان وارد قصر ریاست جمهوری افغانستان شدند. با این حساب میتونیم بگوییم که دوره آقای غنی به پایان رسیده و طالبان رسما داخل ارگ ریاست جمهوری هستند و دولت طالبان فعلا دیگه گفته میتونیم که مسئولیت افغانستان به دوش طالبان است. این خبری هستش که لحظاتی پیش خبرگزاری‌ها منتشر کردن. همونطور که تاج‌الدین سروش هم گفت، دو مقام طالب مدعی شدن که وارد ساختمان یا در واقع کاخ ریاست جمهوری در کابل شدن و به این ترتیب به نظر میاد که کابل هم کم و بیش به دست طالبان افتاده. طبیعتاً این خبر رو در طول برنامه دنبال خواهیم کرد و جزئیات بیشترش رو در اختیارتون قرار میدیم. امروز سفارت آمریکا شروع کرده به تخلیه کارکنانش، اما در ساعات گذشته این دو تصویر در کنار هم در شبکه‌های اجتماعی زیاد باز نشده. تصاویری که پشت سر من می‌بینید، سمت راستی 46 سال پیش تخلیه سربازان و دیپلمات‌های آمریکایی از سفارت آمریکا در سایگون بعد از پیروزی ویت کنگ‌ها و سمت چپی تخلیه سفارت آمریکا بعد از محاصره کابل از سوی طالبان. حضور نظامی نزدیک به 20 ساله آمریکا در افغانستان از 11 اردیبهشت امسال به فرمان جو بایدن خاتمه پیدا کرد. همزمان طالبان پیشروی به سوی ولایت‌ها و شهرهای افغانستان را با وجود ادامه گفتگوهای صلح و به رغم توافق‌های قبلی شروع کردند تا که امروز به کابل رسیدند. بایدن البته ترامپ رو مسئول قدرت گرفتن طالبان دونسته و گفته ترامپ بوده که مذاکره با طالبان رو شروع کرده و برنامه خروج سربازان آمریکایی رو از افغانستان اون هنگام او مطرح کرده. در همین حال طالبان میگه به سفارت آمریکا کاری نداره، ولی نیویورک تایمز به نقل از یک مقام ارشد آمریکایی گفته نماینده ویژه آمریکا در امور افغانستان زلمه خلیلزاد از طالبان خواسته بود که قبل از خروج شهروندان آمریکایی و کارکنان محلی سفارت آمریکا وارد کابل نشن. بایدن همین چند هفته پیش در پاسخ به سوالی درباره اینکه ممکنه سفارت آمریکا در کابل هم به سرنوشت سفارت آمریکا در سایگون دچار بشه گفته بود محاله چنین اتفاقی بیفته. این ماجرا برای بعضی از ویتنامی‌ها یادآور تخلیه سفارت آمریکا در سایگونه. آیا هیچ شباهتی بین تخلیه نیروهای آمریکایی در افغانستان و اونچه در ویتنام اتفاق افتاد می‌بینین؟ چون بعضی از مردم به هیچ وجه، ابداً. اون چیزی که شما دیدین اگه اشتباه نکنم در ویتنام 6 دسته از در اصلی وارد سفارت ما شدند. طالبان ارتش ویتنام جنوبی شمالی نیست. از نظر نظامی به هیچ وجه قابل مقایسه نیستن. شما دیگه اون صحنه رو نمیبینین که مثلا مردم از روی پشت بام سفارت آمریکا توی افغانستان فرار کنن. اصلاً قابل مقایسه نیست.
با سقوط جمهوری در افغانستان و بازگشت حکومت اسلامی طالبان، صدای منتقدان سیاست‌های آمریکا هم در منطقه بلندتر شده. آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی، اینجا در استودیو با ماست و محمد شفیق همدم هم که مشاور پیشین ناتو در افغانستان بود از واشنگتن دی سی به ما خط پیوست. با آقای آرامش شروع میکنم. باور نکردنی هست نه؟ کمتر از اصلا هم نیست، اصلا و ابدا هم نیست. مایه شرمساری نیست برای ایالات متحده؟ ببینید 20 سال جمهوری اسلامی افغانستان با تمام کمک‌ها، تجهیزات، نیرو و تعلیمات ایالات متحده میتونسته که ارتش یا اون اردوی ملی رو بسازه. من حضور اولم در ظرفیت نظامی و بعد از اونم در ظرفیت به عنوان بخشی از دانشگاه که اونجا در دانشگاه آمریکایی کابل کار حقوقی می‌کردیم، کد مدنی یعنی اون قانون مدنی افغانستان رو ما نوشتیم که اصلا اجرا نمی‌شد. یعنی در بسیاری از میتینگ ها موقعی که شما میشستیم با قضات در کابل صحبت می‌کردیم و نمی‌دونستن شما فارسی بلدین، میدونست که دقیقاً پشت پرده چه خواهد می‌گذره. قانون حنفی رو اجرا می‌کردن نه قانون مدنی افغانستان رو. یکم از اینو بگذاریم جدا. ببینید 5000 سرباز آمریکایی در ماه‌های اخیر در افغانستان بودن. اردوی ملی یعنی ارتش افغانستان 180 سرباز داره. تجهیزات کاملا برتر داره نسبت به طالبان. پلیس ملی هم همینطور. در ماه می یعنی بگیم از الان ماه اوت هستیم، می، جون، جولای، از اون موقع تا حالا به نقشه نگاه میکنید طالبان حدوداً 80% بیشتر پیشروی کردن، ولایات مختلف رو گرفتن. در بسیاری از جاها اردوی ملی متاسفانه حتی جنگ نکرده که شکست بخوره، اصلا کلا جنگ نکرده. دلایلی هم داره. یکم اون انسجام و وحدت رو هیچ وقت ارتش افغانستان نداشت، برخلاف اون طالبان به عنوان قوای ایدئولوژی. کمکاری‌های ارتش افغانستان کار ندارم، همش قبول، ولی ایالات متحده به عنوان کشوری که رفته وارد افغانستان شده، 20 سال اونجا جنگیده و برای امنیت خودش و جهان این کارو کرده یا دست کم اینطور ادعا کرده، مسئولیت داره دیگه، نداره؟ شما اگر از من بپرسید، همونطور که در مقاله‌ام نوشتم، من آرزوم این بود که ایالات متحده اونجا یک حضور رو نگه داره، به خاطر اینکه به خصوص زنان افغان اینجا بزرگترین قربانی خواهند شد. به خصوص زنان جامعه مدنی افغانستان، زنان افغانستان، به خصوص در قشر متوسط و در شهرهای بزرگ. سوال اینجاست ولی تا کی؟ من خودم میگم یعنی یک بخشی از سرمایه جوانی خودم اونجا سپری کردم. تا همین الان هم تو آلمان هستن نیروهای آمریکایی، تا همین الان هم در یک فرقی جنوبی هستن. شما این سوالتون رو خودتون آقای فرزاد، شما آلمان موقعی که اکثریت قریب به اتفاق مردم در آلمان، در ژاپن، در کره جنوبی، در فیلیپین و در کشورهای دیگری که حضور نظامی آمریکا هست، حضور نظامی رو آمریکا رو میخوان، یک بحث جدایی است. و موقعی که خود آقای حامد کرزای، موقعی که ما اونجا بودیم، بارها هم گفتم به شوخی، به مزاح در پادگان فینکس یا در بگرام با آقای کرزای میگفتن شهردار کابل. موقع خود ایشون میگوید حکومت میگوید نظامی‌ها آمریکا بروند صلح میشود. بسیاری از سیاستمداران افغانستان گفتن آمریکایی‌ها بروند صلح میشود. ما همیشه گفتیم ایالات متحده از آمریکا از معذرت میخوام افغانستان خروج بکند، طالبان غلبه است، به خاطر اینکه انسجام قومی دارد و انسجام ایدئولوژیک. و متاسفانه حکومت غنی، یک حکومتی که خب غنی از سمت پشتونها، عبدالله از سمت تاجیکا، مارشال دوستم از حکومت از سمت ازبک‌ها و یک بخش کوچکی که از شیعه‌ها اونجا نمایندگی شده بودن، آنقدر با خود درگیری داشتن، آنقدر بین خود زر خورد داشتن که نگاه را از دشمن بزرگ طالبان از دست داده بودن. ولی این هم در نظر داشته باشید متاسفانه حقیقت همین است که طالبان بدون حمایت نیست. نمیگم این حمایت شوم نیست، نمیگم این حمایت مذموم نیست، ولی هست و کاری هم نمیشه کرد. تا ابد هم نمیشه نیروهای ایالات متحده رو اونجا نگه داشت، ولی میگم اینها هم اسلحه برتر داشتن، هم قوه برتر داشتن، ولی جنگ نکردن. ممنونم. آقای همدم، به گمان شما چقدر دولت فعلی ایالات متحده آقای جو بایدن مسئول وضعیتی است که الان در افغانستان به وجود اومده؟ البته پاسخی سوال خود آقای بایدن با فرستادن و یا هم با تصویب ارسال 5000 نیرو بعد از تصمیمشان که تمام نیروها را خارج میکنن دادن، یعنی به مفهومی که آقای بایدن به اشتباه کردن پی بردن و میخواین مو اشتباه خود دوباره جبران نموده و با ارسال نیروهای بیشتر به افغانستان به ایالات متحده آمریکا و به جهان وانمود بسازن که اینا از مسئولیت شانه خالی نمیکنن. اما چنانچه در صحبت‌های گذشته با شما در همین برنامه‌ها گفتم که تصمیم آقای جو بایدن عجولانه و غیر مسئولانه است.
اینا اکنون خودشان همین موضوع را درک کردن. بدون شک تصمیم ابتدایی را آقای ترامپ گرفته بود، اما مسئولیت و صلاحیت اکنون در دست آقای بایدن است و نه تنها مردم افغانستان و ایالات متحده آمریکا بلکه تمام جهان چنین تصمیم غلط و رهبری ناسالم آقای بایدن نقد کرده و اونا را وادار ساختن که دوباره 5000 نیروی مسلح خود وارد افغانستان بسازه. فکر کنم که این خودش پاسخ بسیار آشکار و سوالتان است. آقای آرامش، آقای بایدن میتونه این بهانه رو بیاره که آقای ترامپ این موضوع رو شروع کرده، ولی در نهایت این پای او نوشته خواهد شد. اتفاقی که الان در افغانستان داره میفته، سقوط کابل به دست طالبان و احتمالاً کشته‌های بیشتری که طی روزها هفته‌های پیش رو خواهیم دید، بخشش متوجه دولت آقای بایدن خواهد بود. بدون شک رئیس جمهور الان در کاخ سفید کیه؟ آقای ترامپ رفت، انتخابات رو باخت و رفت. درسته که مذاکرات زمان ایشون شروع شد، درسته که ایشون می‌خواست حتی طالبان رو به کاخ سفید دعوت بکنه، درسته که آقای پامپو با اینها عکس داره و با اینها به قول معروف مذاکرات رو صلح کرد، ولی الان مسئول در کاخ سفید آقای بایدن هست، در اون شکی نیست. دوم، از بخشی از سیاست ایالات متحده که در کمپین‌های انتخاباتی یک شعارهایی داده میشه، هم آقای ترامپ گفت هم آقای بایدن، جنگ‌های بی‌پایان رو باید پایان بدیم. خب این پایان دادن جنگ‌های مسئولانه میشه جنگ رو خاتمه داد و غیر مسئولانه. ببینید من تجربه شخصی خودم رو میگم، ماه‌های بعد نوروز تا آخر پاییز ماه‌های رزم هستن در افغانستان چون هوا خوبه. شما میتونستین صبر کنید بعد از ماه اکتبر یا بعد از ماه دسامبر خروج نظامی رو انجام بدید. حتی آمار رو هم نگاه کنید، حملات انتحاری و عملیاتی رو که طالبان یا گروه حقانی میکنن در خاک افغانستان از ماه دسامبر تا ماه مارس بسیار کمتره. هوا سرد، گذرگاه‌ها بسته است. اینکه یک دفعه خروج بکنن در این مدت و در ماه‌های تابستانی، جاده‌های باز و هوای خوب برای لشکرکشی طالبان، این خودش باز یک اشتباه تاکتیکی بود. اما باز میگم بحث بزرگتره که نگاه بکنید. بله، مهمون عزیزتون درست می‌فرمایند، الان در کاخ سفید آقای بایدن هست، در اون شکی نیست. اما اینکه یکم طالبان از آسمان نیفتادن، دوم برنده بزرگ اینجا پاکستان هست و ISI، سوم فساد گسترده در حکومت غنی، در حکومت کرزای، در لایجارگن، فساد بزرگ. نمونه عرض میکنم، بارها اسم جلال آباد آوردم. ما اونجا مداخله کردیم چون پلیس ملی و اردوی ملی به همدیگه شلیک میکردن. نه طالبان، پلیس و اردوی ملی، ارتش و پلیس در ننگرهار، در جلال آباد. فساد گسترده و به غیر از بخشی از نیروهای بسیار ورزیده و نیروهای ویژه افغانستان، متاسفانه بقیه ارتش هم گسیخت و این باعث درده و باعث غمه. آقای همدان، به نظر شما دلیل اصلیش هست فساد گسترده هست، ناتوانی ارتش خود افغانستان هست، کمکاری ایالات متحده هست، یا سمپاتی هستش که به هر حال بخشی از افغان‌ها به طالبان دارن؟ موضوعات فساد، عدم مدیریت و همچنان تقسیم نیروهای امنیتی میان سیاسیون و گروه‌های مذهبی و سمتی و قومی از موضوعات فرعی هستند، اما موضوع کلی، موضوع سیاسی در سطوح بالاست. با زنگ صدای خروج ایالات متحده آمریکا از افغانستان، من حیث یک شهروند عادی، البته مقاله ها نوشتم به زبان انگلیسی قبل از اینکه حتی امروز این واقعه بپیونده و مثل صدها دیگه شهروند افغانستان و آمریکا دادخواهی کردن و مقامات رسمی سازمان سیا گزارش چند صد صفحه‌ای را با آقای بایدن تسلیم کردن و از امروز دقیقاً مثل که چنین واقعه امروز تکرار میشه پیش بینی و پیشگویی کرده و اونا وانمود ساختن که افغانستان به یک وضعیت میره. اما آقای بایدن تمام همین تحلیل‌های کارشناسانه، تمام نظریات و همچنان توصیه‌های رسمی مقامات حکومتی و نهادهای البته استخباراتی را نادیده گرفته و به خاطر شعارهایی که در انتخابات داده بودن و به خاطر البته بدنام ساختن رقیبشان که آقای دونالد ترامپ است که چون اونایی تصمیم در قدم نخست گرفته بودن، چنین اشتباه بزرگ تکرار شدن. من فکر میکنم که اگر آقای بایدن جبران این اشتباه خود نکنن، نه تنها که موضوع افغانستان به یک ناامنی میره و منطقه و جهان با ناامنی مواجه میشه، بلکه آقای بایدن و تیم دموکرات ها در انتخابات آینده ریاست جمهوری هم امکان داره که انتخابات ببازن. از همین رو میبینیم که یک موج وسیع از دموکرات ها و از قانونسازای ایالات متحده آمریکا دست به هم داده و در تلاش صدد هستند که بخواین به یک نحوی موضوع را جبران کنن و حاکمیت طالبان که اکنون به سلاح‌های
خفیف و ثقیل و حتی به طیاره‌های بی سرنشین دسترسی دارند. همین اکنون طالبان بیشترین طیاره‌ها یا چرخبالای بلک هاک در منطقه را به دست دارند. به نسبت کشورهای همسایه افغانستان، چین، تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان بیشترین اسلحه را به دست دارند. از این رو طالبان اگر تغییر کنند، اگر به امنیت منطقه و امنیت افغانستان پابند بانند، خوب، در غیر آن ما فکر میکنم که یک فاجعه بزرگ منطقوی و جهانی متوجه آقای بایدن است و در ضمن تمام جهان به شمول ناتو، به شمول سازمان ملل متحد و سازمانهای جهانی اتفاق آرا دارند که وضعیت افغانستان وخیم است و باید از وخامت و از البته بدتر شدن اوضاع جلوگیری شود، که تمامش نشان دهنده است که آقای بایدن بدون هیچ نوع شک و شبهه هم از لحاظ قانون و هم از لحاظ اخلاق مسئولیت چنین وضعیت به عهده دارد. آقای همدم، همین الان اتفاق خبری فوری داریم که در زیر صفحه هم نوشته شده سفارت ایالات متحده در کابل اعلام کرده که گزارش‌های مبنی بر تیراندازی در فرودگاه بین‌المللی کابل به اونها رسیده و از شهروندان آمریکایی که هنوز در کابل هستن خواستن که به پناهگاه‌های امن برن. آقای آرامش، چنین شرایطی که سفارت آمریکا در کابل از شهرونداش میخواد به پناهگاه برن، در صورتی که آمریکا فرصت این رو داشت که حداقل تخلیه نیروهای خودش رو مرتب‌تر انجام بده، نشان از چه داره؟ نشان از ناکارآمدی نیست؟ بدون شک. ببینید، البته مقامات نظامی در افغانستان، مقامات ایالات متحده پیش بینی کرده بودند که کابل به این راحتی میفته، در صورتی که یک مقامات اطلاعاتی به قول معروف غیر نظامی میگفتن که نه، به این سختی نیست. باز این گسستن، این فروپاشی اردوی ملی به این سرعت پیش بینی نشده بود. الان لشکر 82 هوابرد از ایالات متحده اعزام شده و الان 5000 سربازی که دارن میفرستن، 2000 سرباز از اونجا دارد میاد. هدف اونها به اضافه تفنگدارای نیروی دریایی که در خود سفارت مستقر هستن محدودن، چند صد نفری نیستن. تعداد دقیقشون رو نمیدونیم ولی چند صد نفری نیستن. این 5000 نیرویی که ایالات متحده دوباره فرستاده برای درگیری با طالبان نیست، برای گارانتی کردن به قول معروف رسیدن و حمل و نقل و عبور و مرور امن ایالات متحده و افغانستان. شهروندان افغانستانی هست که میخوان از کشور بیاین بیرون. بعید ولی نمیدونم که اونها مجبور بشن حوزه استفاضی خودشون رو خارج از اون پارامتر نیم مایلی یا 1/4 مایلی سفارت گسترش بدن به قول معروف اون میدان هوایی حامد کرزای در کابل. اگر هم نگاه بکنید به نقشه میبینید که فرودگاه کابل آنچنان دور نیست از کابل، تقریبا خیلی نزدیکه و به خاطر همین بعید میدونم ولی باز بعید نیست. یعنی که بالا اونجا خودم دارم نقض میکنم احتمال اینکه بعضی از نیروهای لشکر 82 هوابرد بیان و یک حوزه امن ایجاد بکنن برای عبور و مرور. مشکل اصلی این نیستش که الان طالبان اونجا آتش گشوده، اینه که در رنج، در شعاع شلیک خمپاره هستن و شلیک راکت و این مسئله است. شما راکت و خمپاره بسیار دقیق رو از 50 میلیمتر گرفته به بالا دارن میزنن و به خصوص 125 میلیمتری دارن میزنن. این در این شعاع کاری که ایالات متحده الان میکنه بیاد پوشش هوایی بده و بار هم داده، در جنگ مزار شریف و هرات دادن، اردوی ملی کاری نکرد. این مسئله است. پوشش هوایی بده. اگرم پوشش هوایی نداد، تیپ این لشکر 82 با ایجاد یک شعاع امنی بخشی از این شعاع خمپاره انداز و راکت انداز طالبان رو دور بکند تا بتونن در 24 تا 48 ساعت آینده چند سورتی پرواز انجام بشه و شهروندان افغانستان، نیروهای ایالات متحده و دیپلمات‌ها، کاردارها اونجا از اونجا تخلیه بشن. خدا میدونه که چقدر چنین کاری ممکن است. اینقدر شهروندی که به هر حال یا تو رسانه‌ها یا تو سازمان‌های بین‌المللی بودن، سکه بوده که شما به هوا انداختید تا بیاد پایین 1000 چرخ می‌خوره و هیچ به قول معروف قاطعیتی نیست در هیچ پیش‌بینی. ممنونم از شما آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی، و محمد شفیق همدم، مشاور ارشد پیشین ناتو در افغانستان از واشنگتن دی سی با ما. صحرا کریمی، فیلمساز افغان، امروز در یک لایو اینستاگرامی در حالی که در خیابان‌های شهر راه میره و سعی میکنه هر چه زودتر به جای امن برسه، لحظاتی رو نشون میده که او میگه طالبان وارد کابل شدن. این ویدیو بخشی از لایو اینستاگرامی او. سلام. طالبان وارد شهر شدن و ما داریم فرار میکنیم. مردم همه ترسیدن. این داخل
این تصاویری هم که می‌بینید امروز در رسانه‌های اجتماعی منتشر شده و نشون میده تصاویر زنان از دیوارهای شهر کابل در حال پاک شدن. عکسی که می‌بینید مربوط به خیابان‌های کابل و پاک شدن عکس زنان از دیوارهای یک آرایشگاه است. همیرا ثاقب مشاور ارشد خبرگزاری زنان افغانستان هم به ما پیوسته. خانم ثاقب، چه اتفاقی داره میفته در افغانستان؟ چه بر سر مردم خواهد اومد؟ سلام و درود. متاسفانه تراژدی وحشتناکی است که ما امروز اندازه 2 قرن گریستیم به عنوان مردم افغانستان و به عنوان زنان افغانستان و فکر میکنیم که به این شکلی که پیش میره طالبان قرار است که تراژدی سالهای قبل حکومت قبلی خود را به زنان تکرار بکنن. همچنان که شما در ولایات قبلی که تصرف کردن شما مشاهده کردین که نکاح اجباری، خشونت‌های جنسی و جنسیتی در مورد زنان را مشاهده کردین و طالبان فاتح جنگ شدن و به باور من اگر غنی مگریز از افغانستانی به این معناست که او هم دست طالب است و همچنان که ما به عنوان شهروندان عادی میپنداریم در تمامی جبهات جنگ دستور مستقیم آقای غنی بوده که با طالبان نجنگی و غنی اگر میره از دست مردم افغانستان میگریزه، چرا که بسیار یک رئیس جمهور خودخواه فاشیستی بوده که با آرمان‌ها و مفاهیم حقوق بشری و حقوق زن بسیار قشنگ تانسته بازی بکنه و مردم را به بازی بگیره. سالهای بسیار وحشتناکی رو روبروی زنان افغانستان میبینم. ممنونم از شما. همیرا ثاقب، مشاور ارشد خبرگزاری زنان افغانستان با ما. همطور که کمی پیشتر بهتون گفتم، بعضی خبرگزاری‌های افغانستان خبر میدن که ورود اعضای گروه طالبان به داخل ارگ ریاست جمهوری در کابل تایید شده. پیشتر هم ارگ ریاست جمهوری افغانستان گفته بود که اوضاع امنیتی در این شهر در کنترل هست. کمی پیشتر هم سفارت آمریکا گفته که تیراندازی در فرودگاه کابل در جریان هست و گفته شرایط امنیتی در کابل به شدت و به سرعت در حال تغییره. کابل بزرگترین شهر افغانستان در شرق این کشور. جمعیت کابل چیزی حدود 4,600,000 نفره. کابل تنها شهر افغانستان که جمعیتش بالای 1,000,000 و 75مین شهر بزرگ دنیا هم هست. این شهر میزبان بسیاری از سازمان‌های بین‌المللی، هیئت‌های دیپلماتیک و سفارتخانه ها. سفارت ایران هم در خیابان شیرعلی خان این شهر در همسایگی سفارت ترکیه قرار داده. اگر این نقشه رو کامل‌تر ببینید می‌بینید که سفارت ایران و ترکیه تنها سفارت‌ها نیستن، بلکه چندین سفارتخانه دیگر هم در مرکز شهر کابل در همون نزدیکی‌ها واقع شدن که بعضی در حال کاهش تعداد کارکنان هستند و حتی نابودی اسناد و مدارکشون. اینجا هم سفارت ایالات متحده آمریکاست که کارکنانش رو داره آرام آرام به فرودگاه کابل انتقال میده، هرچند که همونطور که بهتون گفتم کمی پیشتر گزارش داده خود سفارت آمریکا که الان در فرودگاه کابل تیراندازی در جریان هست و همین میتونه رفت و آمد رو از سفارت آمریکا به فرودگاه بین‌المللی حامد کرزی، فرودگاه اصلی کابل، با مشکل ایجاد بکنه. این بالگرد هم که تصویرش رو میبینید در بالای سفارت در حال نظارت بر روند انتقال کارکنان به فرودگاه بین‌المللی کابل که خیلی هم دور نیست، تقریباً 20 دقیقه فاصله داره تا سفارت آمریکا. فرودگاه بین‌المللی کابل که با عنوان فرودگاه حامد کرزی شناخته میشه در 5 کیلومتری مرکز شهر کابل قرار گرفته و یکی از مهمترین فرودگاه‌های کشور. از این فرودگاه به عنوان یک پایگاه نظامی هم استفاده میشه و گفته شده گنجایشش بیش از 100 هواپیماست. همکارم تاج الدین سروش دوباره به ما پیوسته. تاج، حداقل امیدی که نیروهای خارجی، دیپلمات‌ها، روزنامه‌نگاران، کسانی که با دول خارجی کار می‌کردن داشتن تا این لحظه رفتن به فرودگاه کابل و از اونجا به یک کشور امن بود. الان سفارت آمریکا داره میگه که به نظر میاد حتی فرودگاه هم دیگه امن نیست. فرداد، لحظات پیش همونطوری که خودت گفتی چلیک تیراندازی شنیده شده در فرودگاه کابل. رویترز به نقل از مقامات که در محل حضور داشتن گزارش کرده، ولی تیراندازی نیروهای آمریکایی از همه خواستن که در جاهای امن باشن و وضعیت میگن لحظه به لحظه بدتر میشه و نمیدونن که ساعتهای بعد چی خواهد شد. ولی مشکل این است که جنگجویان طالبان و تمام کسایی که در اونجا هستن فعلا چون اونجا شب است
همه آمدن به داخل شهر کابل، داخل ارگ ریاست جمهوری شدن و داخل مراکز دیگری دولتی شدن. گزارش‌های متعددی به ما میرسه که بعضی ادارات دولتی چور و چپاول شدن، وسایل داخل ادارات بیرون برده شده و بعضی جاهای دیگه هم قفلاشان شکسته شده. مردم در یک وحشت است. شهر کابل فعلا در یک وحشت قرار داره. هیچ چیز قابل پیش بینی نیست و بدترین سناریویی که تا حال اتفاق افتاده امی است که هیچ کس هم قابل پیش بینی براش نبود که چنین وضعیت و چنین سرعت کابل به چنین وضعیت میرسه. طالبان پیشتر گفته بودند که قصد جنگ و درگیری و کشتار ندارن برای ورود به کابل، ولی با رفتن آقای غنی همه معادلات به هم ریخت. خب اصلی ترین مشکل همیست. آقای عبدالله در پیام ویدیویش انتقاد شدیدی علیه آقای غنی داشت و این انتقادش وارد به این است که وقتی آقای غنی کابل ترک کرده، حالا مسئولیت چون کابل به مسئول مانده، هیچ کس مسئول نیست دیگه. وقتی آقای غنی اگر اونجا می بود، طالبان وعده داده بودن که داخل شهر کابل نمیشن و چون میخوان با گفتگو و تفاهم مسئله یک طرفه شود. وقتی که آقای غنی بیرون شد، طالبان اعلامیه دادن که حالا غنی در دفترش نیست، مسئولین در دفترش نیست، ما نگرانی از این هستیم که شهر کابل چول و چپاول نشه، ما میخوایم که از این نجات پیدا بکنه و جلوگیری بکنیم و نیروهای ما رو میفرستیم داخل شهر و تا حدودی ما بتونیم که از چول و چپاول کابل جلوگیری بکنیم. تاج‌الدین سروش پیش ما بمونه، ولی طبیعتا این بحران باعث مهاجرت بیشتر افغان‌ها هم خواهد شد. همونطور که پیشتر هم بهتون گفتم، اوضاع در فرودگاه کابل چندان مساعد نیست. با ادامه پیشروی نیروهای طالبان در افغانستان، نگرانی از ورود موج پناهجویان افغان به کشورهای دیگه بیشتر شده. بعضی از کشورها شروع به پذیرش پناهجویان افغان کردن، مثل هند و کانادا، اما از اون طرف کشورهای مثل آلمان بررسی پرونده متقاضیان پناهندگی از افغانستان رو تا روشن شدن وضعیت امنیتی در این کشور متوقف کردند. بامداد اسماعیلی، خبرنگار حوزه پناهجویی از دوسلدورف آلمان با ماست. آقای اسماعیلی، بیشتر به ما بگید در مورد سیاستایی که آلمان داره اتخاذ میکنه برای موج پناهجویانی که احتمالاً از افغانستان به اروپا خواهند اومد. خب این تقریبا میشه گفت 100% هست و تخمین هم زده شده. یک مقام عالی رتبه وزارت خارجه آلمان گفته که ما با یک موج پناهجویی از سوی افغانستان در واقع در پیش داریم و به زودی موج بزرگی به سمت ما خواهد اومد و این خب طبیعی هستش. آماری که الان در دست من هست اینه که در 2-3 ماه گذشته تقریبا یه چیزی حدود نزدیک به 6000 پناهجوی افغان اینجا تقاضای پناهندگی دادن. بخوایم با سال گذشته مقایسه کنیم، در کل سال حدود 9000 پناهجو تقاضا دادن. بنابراین میدونیم که یک افزایشی داشته و خب این خیلی هم طبیعی هستش. ممنونم از شما. بامداد اسماعیلی، خبرنگار حوزه پناهجویی از دوسلدورف آلمان با ما. تاج‌الدین سروش همچنان در استودیو با ما هست. این اندازه تحولات همه پیش بینی می‌کردن که طالبان بالاخره آرام آرام شهرهای دیگر رو میگیرن، ولی در مورد کابل یک تردیدهای وجود داشت. بالاخره گمان میرفت که نیروهای آمریکایی که هنوز اونجا هستن، ارتش افغانستان، بتونن تا یک مدتی کابل رو نگه دارن. همه سورپرایز شدن، اینطور نیست؟ خب انتقاد اصلی زیادی از سیاستمدارایی که در جهان است تا حال که من می‌خواندم آقای بایدن است. انتقاد میکنن که مسئول اصلی درجه 1 وضعیت در افغانستان آقای بایدن است. همونطوری که آقای ترامپ هم گفته و سیاستمدارای دیگری هم در آمریکا آقای بایدن هم ملامت کردند که سربازان آمریکایی را بدون از اینکه یک توافق در افغانستان ایجاد شود، بدون از اینکه وضعیت تغییر کنه، تمام سربازان آمریکایی را آورد بیرون و امروز به این وضعیت رسید. حالا در بریتانیا هم قرار است امروز جلسه فوق العاده داشت آقای بوریس جانسون با اعضای کابینه‌اش و هفته آینده هم پارلمان بریتانیا را فراخوانده از تعطیلات که جلسه بگیره در مورد افغانستان. کشورهای دیگری هم جلسه داشتن. ترکیه هم وضعیت بررسی میکنه و از نزدیک وضعیت دنبال میکنه. روسیه هم گفته که وضعیت دنبال میکنه و قرار است که جلسه شورای امنیت بخواه با جلسه فوق العاده شورای امنیت تقاضا کرده و گفته که حکومت موقت روش کار میکنه، ما میپذیره و حکومت طالبان نمیپذیره. فعلا حکومت طالبان به رسمیت نشناخته روسیه و سوال اساسی هم همینجاست. حالا خب طالبان گرفتن اونجا را، ولی همه کار تمام نشده در افغانستان. کار به دلیل ازی تمام نشده که جهان هنوز هیچ کشور طالبان نپذیرفته و در روزهای آینده هم پیش بینی است که طالبان حکومتشون نمیپذیره الا اینکه طالبان به یک توافق برسن با دیگرها و یک شکلی حکومت تشکیل بدن که ارزش‌ها درش باشه و جهان هم اون را بپذیره. برای بینندگان جوانتر ما که به یاد ندارن زمان زمامداری طالبان رو قبل از 2001،
فقط 3 کشور دنیا بودن که اون موقع به رسمیت میشناختن، امارات متحده عربی بود، عربستان سعودی و پاکستان که اتفاقا خبرنگار ما جواد همدانی هم از اسلام آباد به ما پیوسته. طبیعتا بسیاری از نگاه‌ها به همسایه افغانستان پاکستان هست. در پاکستان جواد چطور دارن دنبال میکنن تحولات کابل رو؟ همونطور که خودتون هم میدونید در طالبان در واقع کابل و افغانستان شرایط که در حال تغییر است، در پاکستان هم به دنبال این ما شاهد تغییرات بسیار زیادی هستیم. از صبح امروز تا بعد از ظهر و همینطور لحظه به لحظه که پیش بریم چندین چیزا رخ داده. مثلا ارتش پاکستان به حالت آماده باش در اومده و شرکت هواپیمایی پاکستان اعلام کرده که در واقع عملیات خود را به مقصد کابل از فردا افزایش میده و تلاش میکنه که تعداد زیادی از افراد که حالا چه پاکستانی باشن یا کسانی که خواهان خروج از افغانستان به مقصد اسلام آباد هستند آنها رو کمک کنه و آنها را به اسلام آباد انتقال بده. سفارت پاکستان هم اعلام کرده در کابل که آماده در واقع پذیرایی درخواست‌هایی هست کسانی که می‌خواهند به پاکستان بیایند، به ویژه کسانی که خبرنگاران بین‌المللی هستند و خانواده‌های آنها. به آنها سفارت پاکستان اعلام کرده که آنها می‌توانند در واقع مراجعه کنند به سفارت پاکستان یا کنسولگری‌های پاکستان در افغانستان. روند ویزا رو تسهیل خواهد کرد دولت پاکستان برای آنها. همچنان باید اضافه کنم که یه شایعاتی هم وجود داشت که سفارت پاکستان در کابل داره تعطیل میشه که حالا این خبر هم در واقع تکذیب شده. باید اشاره بکنم که همین بعد از ظهر امروز یک هیئت عالی رتبه از رهبران افغان هم وارد اسلام آباد شده که از جمله صلاح الدین ربانی، یونس قانونی و احمد ضیاء مسعود و تعدادی دیگر الان در اسلام آباد هستند. محمد صادق نماینده ویژه پاکستان برای روند صلح افغانستان از ایشان استقبال کرده. شاه محمود قریشی وزیر امور خارجه پاکستان امروز یک کنفرانس خبری مهمی داشت. با اینکه امروز روز تعطیلی هست، او از شهر خود یعنی در اسلام آباد نبود، در ملتان به سر می‌برد. از همونجا فوری خبر در واقع کنفرانس خبری رو برگزار کرد و از اونجا او چندین در واقع موضوعات رو پیش کشید. یکی از چیزهای بسیار مهم که در این کنفرانس خبری مطرح شد این بود، ازش سوال شد که آیا پاکستان دولت طالبان را به رسمیت خواهد شناخت یا نه. او گفت که در این خصوص فعلا نمیتونه پاسخ بده و باید منتظر بمونیم که شرایط به چه شکلی هست. همزمان او به این موضوع هم اشاره کرد که در همسایگی افغانستان تمام کشورهایی که وجود دارند پاکستان با همه آنها در تماس خواهد بود تا اینکه ببیند که آنها چه میکنند و تا زمانی که همه این کشورها یک سیاست منسجم را در پیش نگیرند در قبال افغانستان این موضوع حل نخواهد شد. ممنونم از تو. طبیعتا ایران هم یکی دیگر از کشورهایی است که نگاه زیادی بهش هست. دقایق پیش جواد ظریف وزیر خارجه ایران گفته که خشونت و جنگ همانند اشغال هیچگاه فیصله مشکلات افغانستان نبود و نخواهد بود. و گفته که ابتکار برادران در شورای هماهنگی و دیگر رهبران افغانستان میتواند زمینه‌ساز گفتگو و انتقال به گفته او مسالمت‌آمیز به صلح پایدار باشد. آقای ظریف ادامه داده که جمهوری اسلامی ایران به کوشش خود برای مصالحه در افغانستان ادامه میده که این در واقع پاسخی است به توییت حامد کرزی رئیس جمهوری پیشین افغانستان که همکارم تاج‌الدین سروش میدونم توییت اون رو دنبال کرده. رشته توییتی از چه میگه آقای کرزی؟ دقیقاً فرداد آقای کرزی با آقای عبدالله و آقای حکمتیار 3 رهبر سیاسی در کابل هستند و اینا برای از اینکه خلای قدرت در کابل ایجاد نشود یک شورا تشکیل دادن و در این شورا گفتن این شورا مشترکاً مسئولیت قدرت در افغانستان در کابل به صورت موقت به دست میگیره تا از اینکه جاهای بیشتر تخریب نشه و با از طالبان هم خواسته که با این شورا همکاری بکنن و طالبان از جلوگیری بکنه از بیبندوباری بیشتر و از خشونت بیشتر در کابل و این شورا در حال تشکیل شده که کشور بی سرپرست مانده و رئیس جمهورش از کشور خارج شده و این 3 رهبر احساس مسئولیت کرده و گفته که برای از اینکه شهروندا احساس نکنن که کشور در یک حالت بی صاحبی قرار بگیره اینا دست به کار شدن و این شورا را تشکیل دادن و این شورا هم قرار است که مسئولیت بگیره و آقای ظریف هم به این اشاره کرده و گفته که با این شورا کار میکنن. از توییت آقای ظریف برمیاد که موافق این شورا هست چون چهره هایی که در این شورا هستن سهشان نزدیک هستن با ایران، دیدارهای رابطه های با ایران داشتن و از خشونت بیشتر آقای ظریف گفته جلوگیری شود و طالبان نخواسته که به طالبان پیامش چی بوده که نباید خشونت بکنین و نباید قدرت انحصار بکنین و با یک حکومت فراگیر باید تشکیل بده. گمان میکنم همونقدر که رفتن آقای غنی مهم هست، کسانی که باقی موندن مثل آقای عبدالله و
آقای حامد کرزایی که یک ویدئویی هم تا یه روز منتشر کرده رو اینستاگرام خودش و گفته که در واقع از طالبان خواسته که امنیت رو حفظ بکنن، اون هم حائز اهمیت هست. اینطور نیست ممکن هست مثلا به یک معادله برسیم که اینجا آقای عبدالله یا آقای کرزایی بخوان به یک راه میانه برسن با طالبان، قدرت رو به اشتراک بذارن؟ چقدر احتمالش کم است، به دلیل اینکه حالا شرایط همش به سود طالبان است. طالبان حالا تسخیر کرده افغانستان. اون شرایطی قبلا بود طالبان مذاکره میکرد، حالا شاید به مذاکره تن نته و طالبان حالا پیشتر هم در خبرها داشتیم که 2 مقام طالبان گفت دیگر نیازی به حکومت انتقالی نیست، ما قدرت به دست گرفتیم و قدرت در اختیار داریم. و چیزی مهمی است که تنها آقای کرزایی آقای عبدالله مسئلهش نیست، هزارها و ده ها هزار شهروند افغانستان است که در بخش‌های حقوق بشر، در بخش‌های حقوق زن، در بخش‌های ادارات مختلف دولتی در کابل کار می‌کردند و اینا همشان فعلا در کابل هستند. این که چی بر سرنوشت از اینا میاد در روزهای آینده مشخص نیست. ببینیم که طالبان با اینا چی برخورد خواهد کرد. ممنونم از تو تاج الدین سروش. به تو دوباره باز خواهیم گشت. همونطور که پیشتر گفتیم وزیر خارجه ایران از تشکیل شورای هماهنگی در کابل استقبال کرده. خبرگزاری مختلف دارن گزارش میدن که همچنان شرایط امنیتی در فرودگاه کابل نامساعد هست و تیراندازی در این فرودگاه ادامه داره. تا فرصت داریم تاج الدین میخوام این ازت بپرسم که در خلأ امنیت در فرودگاه کابل انتقال نیروهایی که باقی موندن چقدر اصلا ممکن هست؟ خب نیروهایی که در کابل از حالا آمریکا امکانات اونجا فراهم کرده، هزاران سرباز فعلا در هزاران گفته نمیتونیم، ممکن 1000 سرباز در فرودگاه کابل باشه. در اونجا یک حالتی حالا ایجاد شده که ممکن بیشترین دیپلمات ها، کسانی که در نهادهای بین المللی کار میکردن، کسایی که خطر متوجهشان است، به دلیل از اینکه فعلا در کابل کسی احساس مسئولیت نمیکنه، کسی هم جرأت نمیکنه که در یک خانه بره در اونجا زندگی بکنه در شهر کابل. اینا همه خارجی ها و کسایی که اونجا هستن به فرودگاه کابل رفتن و تحت امنیت نیروهای آمریکایی. حالا که نیروهای آمریکایی میگن که تیراندازی شده در اونجا، این هم تهدید جدی است و این نگرانی را بالا برده. ممکن آمریکا گزینه‌های بعدی را روی دست بگیره. چرخبال‌های آمریکایی را اونجا ما دیدیم بر فراز کابل در گردش هستند و این چرخبال‌ها تامین امنیت میکنن فرودگاه کابل تا اینکه از تلفات اونجا وارد نشه و کسایی که اونجا هستن مسئول بمانن. کمی پیشتر هم وزارت کشور افغانستان و سرپرستش که فعلا در قدرت اگر هست، اگر واقعا توصیف درستی باشه برای در قدرت موندن دولت افغانستان، گفته که وضعیت کابل برای امشب وضعیت منع رفت و آمد شبانه خواهد بود. پوشش ما در ایران اینترنشنال و طبیعتا از امروز در افغانستان اینترنشنال، شبکه جدیدی که همین امروز راه اندازی شده، ادامه خواهد داشت در مورد تحولات افغانستان که هر لحظه وخیم‌تر و وخیم‌تر میشه. ممنونم که با تیتر اول امشب همراه بودید. میرسیم به پایان این برنامه، ولی پوشش ایران اینترنشنال از تحولات افغانستان ادامه داره.